سلام، به سفر در نقاشی خوش اومدین. من ریحانه‌ام و اینجا در مورد تاریخ هنر به صورت خلاصه صحبت میکنم. در این ویدیو میریم سراغ بخش دوم مصر باستان. در بخش قبل دیدیم که مصری‌ها چگونه جهانی ساخته بودند که در آن نظم، جاودانگی و ارتباط با خدایان اهمیت زیادی داشت. اما بزرگترین چیزی که مصر باستان را در ذهن انسان ماندگار کرده چیه؟ چیزی که حتی بعد از هزاران سال هنوز در برابر ما ایستاده. اهرام مصر. میریم سراغ اهرام جیزه. کوه‌هایی ساخته شده به دست انسان. وقتی امروز به اهرام جیزه نگاه میکنیم شاید فراموش کنیم که این بناها زمانی درخشان و صاف بودن. سطح بیرونی اونها با سنگ‌های آهکی سفید پوشیده شده بود و زیر نور خورشید مثل کوه‌هایی از نور دیده می‌شدند. بزرگترین اونها هرم خوفو هست. این هرم حدود 4500 سال پیش ساخته شد و برای مدت بسیار طولانی بلندترین سازه ساخته شده توسط انسان در جهان بود. اما چرا مصری‌ها چنین بنای عظیمی ساختند؟ پاسخ فقط قدرت نمایی نبود. برای یک مصری باستان مرگ پایان زندگی نبود. اونا باور داشتن انسان از بخش‌های مختلفی تشکیل شده. یکی از مهمترین اونها کا بود. مصری‌ها کا را روح انسان می‌دونستند که برای ادامه زندگی خود بعد از مرگ نیاز به جسم داره. پس بدن باید حفظ می‌شد. نام فرد باید باقی می‌موند و آرامگاه باید مکانی امن برای ادامه زندگی بعد از مرگ می‌بود. هرم در واقع خانه‌ای ابدی برای فرعون بود. بریم سراغ ساخت اهرام. شاهکار سازماندهی انسان. یکی از رازهای بزرگ مصر اینه که چگونه هزاران سال قبل بدون ماشین‌های امروزی چنین بناهایی ساخته شدند. ساخت هرم نیازمند هزاران کارگر، مهندسان، سنگ تراشان، ریاضیدانان و سازمانی بسیار دقیق بود. برخلاف تصور قدیمی، بسیاری از پژوهشگران معتقدند این بناها بیشتر توسط کارگران سازمانی یافته ساخته شده، نه فقط بردگان. کارگرانی که در شهرهای مخصوص زندگی می‌کردند و برای پروژه‌های بزرگ دولتی کار می‌کردند. مصری‌ها در اندازه‌گیری، هندسه و جهتیابی مهارت زیادی داشتند. اهرام تقریباً با 4 جهت اصلی هماهنگ شدند و این نشون دهنده دانش دقیق اونها درباره ستارگان و زمین بود. میریم سراغ ابوالهول، نگهبان خاموش صحرا. در کنار اهرام جیزه یکی از مشهورترین مجسمه‌های تاریخ قرار دارد. مجسمه ابوالهول، موجودی با بدن شیر و سر انسان. شیر نماد قدرت بود و سر انسان نماد خرد و فرمانروایی. ابوالهول مانند نگهبانی عظیم در برابر مجموعه آرامگاه‌های سلطنتی قرار گرفته است. اگرچه درباره زمان دقیق ساخت اون بحث‌هایی وجود داره، بسیاری اون رو به دوره فرعون خفرع نسبت میدن. این مجسمه نشون میده که در هنر مصر ترکیب انسان و حیوان برای نشون دادن قدرت‌های فراتر از انسان اهمیت زیادی داشته. بریم سراغ معبد، خانه خدایان روی زمین. اما هنر مصر فقط درباره مقبره ها نبود. مصری ها برای خدایان خود نیز بناهای عظیمی ساختند. معبد در نگاه اونها فقط یک ساختمان نبود. خانه‌ای مقدس بود که خدایان در اون حضور داشتند. ورودی معابد معمولاً بسیار باشکوه بود. ستون‌های عظیم، دیوارهای پوشیده از نقش برجسته، مجسمه‌های بزرگ و مسیرهایی برای مراسم مذهبی. یکی از معروف‌ترین معابد، معبد کارناک در شهر طبسه. وقتی انسان وارد این فضا میشه، عظمت ستون‌ها و تاریکی داخل تالارها باعث میشه احساس کنه وارد دنیایی میان انسان و خدا شده. بریم سراغ ستون‌های مصر، الهام گرفته از طبیعت. یکی از ویژگی‌های جالب معماری مصر این بود که طبیعت را وارد ساختمان‌ها می‌کردند. ستون‌ها اغلب شبیه گیاهان نیل بودند، مثل پاپیروس، نیلوفر آبی و درخت نخل. چون برای مصری‌ها طبیعت نمادی از تولد دوباره و زندگی بود.
حتی شکل معماری هم با باورهای مذهبی اونها ارتباط داشت. میریم سراغ هنر مقبره ها. داستان زندگی بعد از مرگ. شاید مهمترین بخش هنر مصر نقاشی های داخل مقبره ها باشه. این نقاشی ها فقط برای تزیین نبودن. اونها نقش جادویی داشتن. مصری ها باور داشتن تصویر یک چیز میتونه حضور اون رو در جهان دیگه ایجاد کنه. اگه روی دیوار مقبره غذا، حیوانات، خدمتکاران یا باغ‌ها نقاشی میشد، فرد مرده میتونست در جهان بعد از مرگ از اونها استفاده کنه. به همین دلیل دیوارهای مقبره ها تبدیل شدن به کتاب‌های تصویری از زندگی مصریان. چرا نقاشی‌های مصر تخت و بدون عمق هستند؟ اگه به نقاشی‌های مصر نگاه کنیم متوجه میشیم که مثل نقاشی‌های امروزی پرسپکتیو ندارن. چرا؟ چون هدف اونها نشون دادن یک صحنه از زاویه دید یک انسان نبود. هدف این بود که اطلاعات کامل منتقل بشه. مثلا ماهی‌ها در رودخانه از کنار دیده میشن. درختان کنار هم چیده میشن. افراد مهم بزرگتر کشیده میشن. اندازه افراد نشون دهنده اهمیت اجتماعی اونها بود. فرعون همیشه بزرگتر از دیگران دیده میشه چون جایگاه اون مهمتره. میریم سراغ رنگ‌ها. ببینیم در هنر مصر رنگ‌ها چه معنایی داشتن. رنگ‌ها فقط برای زیبایی نبودند، هر رنگ معنا داشت. مثلا رنگ طلایی به معنی ارتباط با خورشید و جاودانگی بود. رنگ آبی به معنی آسمان، آب و جهان الهی بود. رنگ سبز به معنی زندگی و تولد دوباره بود. رنگ قرمز به معنی قدرت، انرژی و گاهی به معنی خطر بود. رنگ سیاه به معنی خاک حاصلخیز نیل و بازسازی زندگی بود. هنرمند مصری فقط یک نقاش نبود، او کسی بود که با تصویر نظم جهان را حفظ می‌کرد. بریم سراغ مومیایی، مبارزه با فراموشی. یکی از مشهورترین سنت‌های مصر مومیایی کردن بود. اما هدف اون فقط حفظ بدن نبود. مصری‌ها باور داشتند روح برای ادامه زندگی بعد از مرگ به بدن نیاز داره. به همین دلیل مردگان را مومیایی می‌کردند. اونها اندام‌های داخلی را خارج می‌کردند، بدن را با نمک طبیعی به نام ناترون خشک می‌کردند و سپس اون را در پارچه‌های کتانی می‌پیچیدند و در تابوت می‌ذاشتند، چون باور داشتند روح یا کا بعد از مرگ برای ادامه زندگی به بدنی سالم نیاز داره. تابوت‌ها هم خودشون آثار هنری مهمی بودن. روی اونها تصویر فرد، نوشته‌های مذهبی و نمادهای محافظ دیده می‌شد. در پایان این بخش میتونم بگم هنر مصر باستان تلاش انسان برای شکست دادن زمان بود. اونا میخواستن یک تمدن برای همیشه باقی بمونه. اگه از این ویدیو لذت بردین لایک کنید، نظرتون رو کامنت کنید و اگه میخواین ادامه این سفر هنری رو از دست ندین سابسکرایب کنید و زنگوله را فعال کنید. مرسی که تا آخر با هم بودین.